خواهر گلم، برادر عزیزم، پاک دامنی. میگه برای امام زمانم چیکار کنم؟ بسم الله بیا. میگه پاک دامن باش، پاک دامن عفت داشته باش، مبادا گناهی بکنی که سرتو بندازی پایین. میبینی اذیت میشی، میل جنسی بهت فشار میاره، از محرک ها دوری کن. تو که میدونی بری تو اون سایت تحریک میشی، چرا میری؟ تو که میدونی فلان فیلمو نگاه بکنی تحریک میشی، چرا میری؟ عزیزم تحریکم نشین و اثر وضعی داره برادر. من خودم به خاطر کاری که دارم مجبورم 1000 جو فیلم ببینم که کسای دیگه نمیبینن، 1000 جو کتابو بخونم که کسای دیگه نمیخونن. بحث اون حوزه دشمن شناسی رو ببینیم این جونورا دارن چیکار میکنن. دشمن رفتم پیش یکی از مراجع نشستم، گفتم اون لازم نیست، نگاه نکن، کات کردی، لازم هم هست الان دیگه نگاه نمیکنم، میگم یکی دیگه بره نگاه کنه. خدا اصلا عزیز دل من، مشروب اصلا ندونی، مشروبه بخوری ندونسته بخوری گناه که نکردی، بهت بگن داروت گولت بزنن، مست که میکنی اثر وضعیشو که داره. میبینی پاک دامنی تو رو داره از حضرت عباس دور میکنه. نگاه نکن بابا، ماهواره رو زده واسه همین به پیر به پیغمبر. 12 میلیون سایت پورنو داره فعال در امریکا، 12 میلیون سایت. برای چی باید اینقدر هزینه کنی؟ یه سایت میچرخونی چقدر باید هزینه بدی؟ ما والا سایت دفتر خود و مؤسسه خود پدرمون رو در آورده. 12 میلیون سایت رو داره ساپورت میکنه. برای چی؟ 12 میلیون سایت رو داره ساپورت میکنه. برای چی؟ طرف بیاد آبروی خودشو ببره، بیاد عکس برهنه خودشو بذاره توی اینترنت. فکر اونا مفتی میان این کارو میکنن؟ به تک تک اون زنها، به تک تک اون مردها پول داده میشه. برای چی دارین همه هزینه میکنه؟ چون تو عباس نباشی. عباس پاک دامن بود، عباس عفیف بود که تونست به امام زمانش کمک کنه.